با عرض درود به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که هر جا هستین شاد و تندرست باشین و متشکرم از همه شما عزیزانی که سراغ برنامه‌ها رو میگیرین. یه هفته پیش با خواهر عزیزم فاطمه صحبت میکردم و میگفتن که چرا برنامه 2 دفعه بازپخش شده. همینجا جا داره که این برنامه رو به خواهران عزیزم فاطمه و سوسن تقدیم کنم که هر هفته میشنم پای این برنامه‌ها مثل خیلی از خانم‌های عزیز دیگه و همچنین خواهر دکتر علیرضا نوریزاده که مرتب با شوهرشون میشنن و این برنامه رو مرتب تماشا میکنن. عذر میخوام اگه بعضی هفته ها نمیتونم به خاطر درگیری و کار روزانه برنامه تهیه کنم، ولی خب مرتب سعی میکنم با شما در تماس باشم و خیلی سپاسگزارم از همه لطف و محبت شما. امیدوارم در این روزهای اول پاییز که با فصل سرما و مشکلات مربوط به زمستان روبرو میشیم بتونید با مراقبت خوب و به موقع از سلامتی خودتون بتونید همیشه سرحال باشین و تا با همدیگه سردی ها و تاریکی های زمستان رو پشت سر بگذاریم و با نور بهار به استقبال زندگی بهتری بریم. خب همینجوری که مستحضر هستین وارد روزهای فصل سرد سال میشیم و در اوایل پاییز و زمستان مرتب بیماری ها و مشکلات مربوط به این فصل رو همراه خودمون داریم. فرقی هم نمیکنه در هر کجای دنیا که باشیم. برای اینکه یک مقدار با این مشکلات و ناراحتی ها و یا عفونت های فصل پاییز آشنا بشیم، مثل سرماخوردگی، آنفلانزا، ویروس ها و مشکلاتی که منجر به چرک کردن بدن میشه، یکم با هم صحبت بکنیم و این بحث رو بشکافیم. یک مهمان بسیار ویژه دعوت کردم که ایشون دکتر مهدی میرسعیدی هستن، متخصص شش و بهترین فردی که در این قسمت میتونه به ما کمک بکنه و جواب یه سری سوالات رو بدن. ایشون رو در وبینار انجمن ملی سلامت رازی که با موفقیت بسیار اجرا شد در 2-3 هفته پیش و برنامه‌اش رو شیر کردم براتون، حتما دیدین. واقعا انسان بسیار دوست داشتنی، با خرد و هنرمند و هنوز خیلی جا داره که ما تمام استعداد ایشون رو برای شما رو کنیم. به هر حال مهدی جان خیلی خوش اومدی به برنامه. یه سلام علیکی با بینندگانمون داشته باشید و در خدمتتون خواهیم بود. نوید جان شما خیلی لطف دارید به من. درود به همه هموطنان عزیزم، خصوصا تمام کسانی که در ایران در حال حاضر هستند. دوست دارم امروز در خدمتتون باشم، یه مقداری در مورد مسائل پزشکی جاری کشور و چطور باید با اونها روبرو شد در خدمت نوید جان باشم. مرسی دکتر میرسعیدی. در اول برنامه ضمن تشکر مجدد بفرمایید که این عفونت‌های فصل سرما، البته در تابستون هم پیش میاد، ما در اروپا همیشه تابستون هم یه بار سرما میخوریم، کلا این عفونت‌های ویروسی و از سرماخوردگی تا چرک گلو تا آنفلانزا، اینا چی هن؟ یک که به طور مقدمه و خلاصه اگه اینا رو شرح بدید برای بینندگان و به ادامه برنامه برمیگرده. ببینید اصولاً هر انسانی به صورت متوسط 2 تا 3 بار در سال میتونه سرما بخوره. اول با این بذار شروع بکنیم. یه واقعیتیه که بدن انسان در مورد ویروس‌های مختلف که باشون در تماس هست ایمنی قوی ممکنه نداشته باشه، یا به صورت اولیه اون ویروس به شکلی باشه که ایمنی آنی درست نکنه، در نتیجه آدم مرتب مبتلا به اون ویروس ها بشه. آدم نرمال با سیستم ایمنی نرمال اگر 2 تا 3 بار در سال مبتلا به این عفونت ها بشه، هیچ چیز غیر طبیعی و غیر قابل انتظاری نیست. ویروس ها انواع اقسام دارن که وقتی صحبت سرماخوردگی میکنیم در واقع یک دسته خیلی بزرگی از ویروس ها رو داریم در موردشون صحبت میکنیم. رینو ویروس ها یا ویروس های سرماخوردگی خودشون شاید حداقل 100 مدل مختلف فقط همین یک نوع ویروس داره. ویروس آنفلانزا، ویروس RSV، ویروس های مختلف دیگه، اینا همه میتونن وارد بدن بشن و تظاهرات سرماخوردگی بدن. پس سرماخوردگی در واقع یک مجموعه بالینی هست، نه اسم یک ویروس خاص. ویروس ها ممکنه متفاوت باشن و اتفاقی که میفته اینه که بعضی از ویروس ها مثل آنفلانزا، اینها در سال شکل ویروس عوض میشه و با تغییر اون ساختارش بدن مبتلا بهش میشه،
ایمنی به وجود میاد و این ایمنی باعث میشه که دیگه وارد اون ویروس خاص نتونه به ما عفونت بده، اما سال دیگه چون شکل عوض میشه دوباره ما همون ویروس رو میتونیم بگیریم. ویروس های دیگه مثل آدنوویروس ها ویروس هایی که ممکنه تظاهرات تنفسی و تظاهرات گوارشی بدن، اسهال داشته باشیم در این حالی که آب دماغمون هم مثلا میاد. اینا به خاطر اشکال متفاوت و گروه های مختلفی از ویروس ها که میتونن وارد بدن انسان بشن و تظاهرات بالینی که ما سرماخوردگی میشناسیم و به وجود بیارن. مرسی دکتر میرسعیدی. خب دکتر میرسعیدی، ببینید معمولا من یه خاطری از خودم از بینندگان بگم. یه بار بچه بودم، منو فرستادن در مانگا و محلمون پنیسیلین بزنم به من و آقای محمد دوستنامی بود، یادش به خیر، روشن شاد باشه، از آشنای ما هم بود. ایشون یه پنیسیلین تست کرد، منم از ترسم دیگه فرار کردم. گفتم برو 5 دقیقه بشین 20 دقیقه ببینید تست چی. منم فرار کردم اومدم خونه. نیم ساعت بعد دیدم همه محل دنبال من میگردم. منم رفتم توی اتاق قایم شده بودم. به هر حال اومدم منو بردن دوباره پنیسیلین رو زدن. ولی تجربه شخصی که من دارم در طی این 23 سالی که در عمرم در ایران زندگی کردم قبل از که بیام خارج، تقریبا نبود از همون بچگی یه سال که من 5-6 دوره پنیسیلین نزنم بهم، یا قرص آموکسیسیلین هم که دم دست بود هر وقت سرما می‌خوردیم سریع 5-6 روزی همه مصرف میکنن. خود درمانی در کشور ما خیلی شایع است. حالا قبل از اینکه به موضوع درمان بپردازیم، میشه لطفاً بفرمایید که راه‌های پیشگیری این سرماخوردگی و ویروس‌ها و مشکلات این گونه چی هستند؟ بسیار نکته مهمیه. ما توی انجمن ملی سلامت رازی بسیار پافشاری داریم روی پیشگیری تا درمان. به نظر من اگر ماها برگردیم به اصالت انسان بودن انسان، متوجه میشیم که راه پیشگیری همیشه بهتر، مؤثرتر و با سازگار انسانی ما بیشتر میخونه. ما از قدیم ها، شاید برات جالب باشه نوید جان و شنوندگان شما، از قدیم حس بویایی انسان مهم بود. علت اینکه انسان‌ها همدیگر رو بو میکنن و میگن این آدم بدبوئه برمیگرده به زمانهای بسیار قدیم. اون زمانها اگر یک کسی بیماری داشت، مردم با بو میگفتن این بیماره و اجازه نمیدادن وارد اون ده یا اون محلشون یا جای زندگیشون باشن. این یک چیز خاصی رو داره به ما پیغام میده، پیشگیری. حتی در اون زمانها هم پیشگیری میکردن. ما در مورد پیشگیری، به نظر من آموزش پیشگیری در کشور ایران متاسفانه در عرض 40 سال گذشته و به صورت عمومی تر بگیم بعد از آشوب 57 کاملا از بین رفت. ما رو اون کار درستی انجام ندادیم. پیشگیری از بیماری‌های ویروسی اولین اصل همون کاری که اون موقع اونا میکردن، اجازه ندادن به خودمون که وارد محل‌های دیگه بشیم که آدم‌هایی که سرما نخوردن سرما بخورن. حالا اسم اینو ما گذاشتیم ایزولیشن، گذاشتیم اینی که خودت مراقب سلامت بقیه باشی. یعنی ماها به عنوان یک شهروند وظیفه داریم که در مورد سلامت بقیه مسئول باشیم. این مسئولیت از اینجا شروع میشه که اگر من مریضم، تا جایی که میشه نباید وارد محیط‌هایی بشم که بقیه آدم‌ها رو مریض کنم. اگر مجبورم برم جایی، ماسک بزنم و تا جایی که میشه سعی بکنم انتقال ترشحات تنفسیمو کم بکنم. شستن دست بسیار مهمه. متاسفانه یکی از چیزهایی که تو مدارس ایران تدریس نمیشه و به نظر من بسیار مهمه اینه که ما باید یاد بگیریم چطور عطسه کنیم. حتی عطسه کردن آموزش میخواد. عطسه کردن اینجوری نیست. عطسه کردن باید اینجوری انجام بشه که اون ترشحاتی که با هر عطسه هزاران هزار پارتیکل کوچیک و اون ذرات کوچیک آب با ویروس هست پخش نشه در محیط ما. ما دست هامون یکی از عامل گسترش ویروس ها هست. اگر ما هر تغییری تو این به وجود بیاریم
و ویروس رو واردش بکنیم، با دست دادن، با نوازش دیگران، اینا رو میتونیم ویروس رو به چشم و دهان و بینی دیگران برسونیم. یک بحث خیلی کوتاه دیگه در مورد پیشگیری هست که برای من مهمه بگیم، این واکسن هاست. واکسن من فکر میکنم تو ایران زیاد توجهی بهش نمیشه. واکسن آنفلانزا یکی از مهمترین واکسن های امروزه بر علیه ویروس هاست که ما میتونیم از مرگ و میر کسایی که بیماری های مزمن ریوی و بیماری های سرطانی، بیماری های قلبی مزمن، بیماری های کبدی مزمن، مرض قند و بیماری های ضعف سیستم ایمنی دارن پیشگیری بکنیم. مردم خیلی موقع ها من میشنوم، حتی تو امریکا هم همینطور، میگم من واکسن زدم و بعد از اون خیلی مریض شدم. هر کسی واکسن میزنه، منم هر سال واکسن میزنم، چند روز ممکنه بیحال باشم، یه تب خفیف بکنم و این چند روز بعدش از بین میره. اما واکسن میتونه حیات انسان رو کمک کنه و بتونه جلوگیری بکنه از مرگ و میر بیماری های مختلف و بیماران با ضعف سیستم ایمنی. مرسی دکتر میرسعیدی. آیا در رابطه با این سرماخوردگی ها و آنفلانزا استفاده خودسرانه مردم از آنتیبیوتیک مجاز هست؟ ببینید در کشور اروپایی، من در 2 کشور بودم، هلند و انگلیس، 30 سال، امکان نداره شما در هیچ داروخانه، حتی هیچ جایی تقریبا نمیشه یک آموکسیسیلین رو بدون نسخه گرفت. و در صورتی که در کشور ما آنتیبیوتیک متاسفانه اصلا همه جا سیستم نداریم، هیچ جای سیستم نداریم. در واقع اینم یکی از آنهاست که به طور خیلی رای آزاد و همه جا در اختیار مردم هست و یک نوع فرهنگ هم در این مورد ما داریم که تا مردم سرما میخورن دیگه دستش میرسه تو یخچال و یه سری آنتیبیوتیک در میاره میخوره. اینو میشه برای بینندگان بررسی بفرمایید و توضیح بدین که استفاده خودسرانه از آنتیبیوتیک منجر به چه کارهایی میشه و چه فواید و زیانهایی داره. نوید جان، همونجور که گفتی این یکی از مشکلات سیستم بهداشتی ایران هست. اما چرا این اتفاق افتاد؟ اگر بخوایم ریشه یابی این مشکل بکنیم، عوامل بسیار زیادی هست که به نظر من مردم و اون فرهنگی که گفتید شاید قسمت کوچیکی از این باشه. به نظر من دولت و سازمان‌های در ارتباط با دولت یکی از وظایفشون همینه، قانونمند کردن مصرف داروها. آنتیبیوتیک یکی از اونها هست و داروهای دیگه هم هست. تأمین سلامت وظیفه دولته. مردم علت این که میرن آنتیبیوتیک خودشون میگیرن، علتش اینه که نمیتونن هزینه‌های لازم رو برای درمان بدن. اون آدم به خاطر وضعیت اقتصادیش ترجیح میده در حال حاضر بره یه دارو بگیره ولی هزینه‌های اضافه درمانی رو نده. اینجا مشکل بیمه باید تعریف بشه. چرا بیمه اجازه نمیده مردم چیزی که نیاز هست رو انجام بده؟ در نهایت چیزی که مهمه و باید در نظر گرفته بشه اینه که مردم در خطر عوارض سوء مصرف داروهای مختلف از جمله آنتیبیوتیک ها خواهند بود. ببینید همونجوری که فرمودید بسیاری از کسانی که دچار عفونت‌های ویروسی میشن نیاز به آنتیبیوتیک ندارن. آنتیبیوتیک حتی کسانی که بیماری‌های مزمن هم دارن ممکنه چند روز اول کاملا تظاهر ویروسی باشه. ما تجویز آنتیبیوتیک رو توسط پزشک باید محدود به بیماری‌های خاص بکنیم. مثلا کسی که دچار بیماری COPD یا برونشیت مزمن ریه و آمفیزم هست باید توی همون 48 ساعت اول از استروئید و آنتیبیوتیک برای 5 روز استفاده بکنه. اما این معنیش نیستش که هر جوان و هر آدم بدون هیچ مشکلی حتما باید آنتیبیوتیک بخوره. متاسفانه به خاطر سیستم غلط بیمه ایران پزشکان هم مجبور شدن که تابع نظر جامعه از نظر آنتیبیوتیکی بشن و همه اینا ساختارهاییه که با آموزش به نظر من بهبود پیدا میکنه.
ممنونم دکتر میسایدی. متاسفانه همونجوری که اشاره کردین، از اونجایی که مدیریت در کل کشورمان وجود نداره، اصلا چیزی به اسم مدیریت جایگاهی نداره و مسئولینی هم که در رأس این امور هستن متاسفانه یا بسیجی یا سهمیه‌ای هستن یا فک و فامیل یکی از این افراد نالایق و بیخرد هستن. هیچ سیستمی و مخصوصا سیستم سلامت هیچ وقت در اولویت نبوده و هیچ برنامه‌ریزی درستی نداریم. به همون خاطر مردم ما اطلاعات درست رو دریافت نمی‌کنند و در واقع هدف این برنامه امروز این بود که بینندگان ما متوجه باشن که این داروها همیشه سودی نخواهند داشت مگر اینکه تحت نظر پزشک و برای افراد خاص با بیماری‌های خاص تجویز شده باشه. خب مهدی جان، در رابطه با این داروها صحبت شد، میشه به چند نمونه از دارو آنتیبیوتیک هایی که برای چه قشری از مردم هم مثل بچه ها یا افرادی که با بیماری های خاص قلبی عروقی و غیره یا شش گفتین، چه داروهایی معمولا استفاده میشه؟ در مورد COPD، آسم و بیماری‌های دیگه ریوی به نظر من مهمترین چیز اینه که باید پزشک این نظر رو بده که آیا باید آنتیبیوتیک شروع بشه یا نه. و باید عرض بکنم پزشکی که درگیر مسائل اجتماعی پزشکی نباشه. یعنی اگر فکر کنه که من اگر ننویسم همسایه من مینویسه و من مریضم رو از دست میدم، خودش میشه یک سیکل معیوب که آنتیبیوتیک مینویسه، مردم هم فکر میکنن باید استفاده بکنن، اگر نکنن این متاسفانه چرخه غلطیه و معیوبیه که تو ایران وجود داره. اما از نظر علمی اگر یک پزشکی ببینه که بیمارش مبتلا به بیماری‌های مزمن هست و نیاز به آنتیبیوتیک داره، معمولا در عرض 2 روز تا 3 روز اول اگر بهبودی در علائم به وجود نیاد، توصیه میکنه که به مدت بسیار کوتاه مدت استفاده بشه. در مورد بقیه حتی بچه‌ها یه حدود 30% موارد بعد از عفونت‌های ویروسی میتونن عفونت گوش و عفونت سینوس داشته باشن و اونا مواردیه که آنتیبیوتیک نیاز هست و باید داده بشه. معمولا هم این تو روزهای اول به وجود نمیاد، معمولا در عرض 5 تا 7 روز بعدش این به وجود میاد. معمولا ما میگیم تو عفونت‌های ویروسی یه سیر 2 کوهانه داره. اول عفونت ویروسی به وجود میاد، به نظر یه خورده حال بهتر میشه و بعد اونایی که عفونت میکنن دوباره حالشون بدتر میشه و این در واقع در کوهان دوم هست که نیاز به آنتیبیوتیک داره. در مورد بزرگسال‌ها هم این اتفاق میتونه بیفته ولی به نسبت بسیار کمتر و کسایی که مثلا سینوزیت‌های آلرژی دارن، مواردی که آلودگی هوا تاثیر گذاشته باشه و صدمات برونشیت داشته باشن، خب اونا تمایل این که عفونت باکتریال روی عفونت ویروسی بشینه بیشتر خواهد بود. واقعا در سطح ایران با توجه به مشکلات مختلفی که وجود داره، آلودگی ها، گرد و غبار، همجوری که میدونید الان گرد و غبار نمکی توی قسمت غرب ایران، اینا همه میتونه مستعد بکنه به بیماری‌های مزمن ریه و بیماری مزمن ریه هم میتونه احتمال عفونت باکتریال رو بالا ببره. بیشتر کنه. ولی متاسفانه هر روز شاهد شنیدن اخبار ناگواری از وضعیت آب و هوا و منابع طبیعی در کشورمون هستیم که امیدواریم این رژیم با قبل از اینکه ایران داغون کنه از بین بره توسط مردم عزیزمان. خب دکتر میرسیدی، در رابطه با این عفونت ها صحبت کردیم، میشه به طور مختصر بفرمایید که علائم عفونت چیه؟ مردم چجوری که متوجه بشن که بعد این سرماخوردگی دیگه عفونت کرده و نیاز به آنتی بیوتیک داره که برن دکتر؟ چون بسیار اینم من سوال بگم در میان پرانتز عذر میخوام، ببینید در اروپا بینندگان و آمریکا هم حتما شما تایید میکنید، ماها هیچ وقت برای سرماخوردگی اصلا دکتر نمیریم، هیچ قرصی هم مصرف نمی کنیم و همونجوری که من گفتم از موقعی هم که اومدم 30 سال خارجه یک بارم پنیسیلین نزدم. اینو به طور شفاف میگم، از دست اون درمانگاهمون هم راحت شدم. ولی خب میبینیم دوست آشناها اصلا، بعد ماها هم که اگه ایرانی خارج هم برن ایران فکر کنم اینقدر فک فامیل میگن نه باید آنتی بیوتیک بخوری خوب بشی، چون مسائل پزشکی مسائل روح و روان خیلی تاثیر داره. وقتی یک نفر بگه شما آنتی بیوتیک نخوری خوب نمیشه، همین برای من کافیه که تو مغز من دیگه این سیو بشه و بگم نه دیگه من خوب نمیشم. اینو یکم بهش کافی لطفاً. بسیار خوب. ببینید
دادن آنتیبیوتیک و عوامل که خطر عفونت رو به وجود میاره رو میشه خلاصه کرد به چند چیز. زمانی که روزهای اول عفونت ویروسی است، بعد دارم در مورد کسی حرف میزنم که بیماری مزمن ریوی یا قلبی نداره، توی این موارد معمولا آبریزش بینی، تب، بیحالی، سرفه به صورت سرفه‌های خشک، بعضی موقع ممکنه یه مقداری خلطای سفید رنگ به وجود بیاد. این یه سیر سرماخوردگی طبیعی یا نرمال هست. اما زمانی که بعد از 5 روز یا 7 روز ترشحات به شدت خلطهای رنگی میشه، غلیظ میشه، تب از تب ملایم تبدیل به تب شدید میشه، زمانی که احساس بیحالی خیلی شدیدتر از روزهای اول میشه، احتمال داره که یک عفونت باکتریال به وجود اومده باشه و اینجا جاییه که باید با دکتر صحبت بشه. سینوس ها اگر عفونت بکنه درد شدید میده، در پیشانی، در سردردهای بسیار شدید و اینها میتونه عوامل عفونت باکتریال باشه. گوش هم همینطور. گوش درد شدید یکی از عواملی میتونه باشه که عارضه اوتایتیس یا عفونت گوش داخلی به وجود اومده باشه. در این موارد حتما باید با پزشک صحبت بشه و اگر لازم هست آنتیبیوتیک شروع بشه. ممنونم دکتر میرسیدی. ما داریم به آخر برنامه میرسیم. شما به عوارض خیلی از این داروها هم اشاره کردیم، ولی آیا عوارض خاصی هست که در طولانی مدت باعث بیماران و هموطنان مواظب باشن که به خاطر مصرف این داروها و یا تا گرفتن این ویروس ها با پزشکشون در میان بگذارن؟ حتما. اولا اینکه آنتیبیوتیک فقط آموکسیسیلین و پنیسیلین نیست. همونجوری گفتی من فکر میکنم در عرض 20 سال گذشته حتی یه دونه پنیسیلین برای کسی تو آمریکا ننوشته باشم. اگرم نوشتم فقط برای سیفیلیس بوده، نه برای سرماخوردگی. و چیزی که آنتیبیوتیک هست بسته به نوع بیماری، اگر عفونت ریه هست، عفونت گوش هست، عفونت سینوس هست، نوع آنتیبیوتیک متفاوته، زمان و دوره درمان متفاوته. در نتیجه اینجوری نیستش که خودمون بریم آنتیبیوتیک بگیریم بخوریم بگیم خوب شدیم، چون نمیدونیم کدوم یکی که باید استفاده بکنیم. دومین چیزی که هست اینه که آنتیبیوتیک وقتی به مدت طولانی، نابجا و مرتب استفاده بشه باعث ایجاد مقاومت دارویی میشه و این مقاومت دارویی یک پدیده شایعی در ایران هست. چه مشکلی به وجود میاره؟ زمانی که عفونت جدی در بیمارستان به وجود بیاد مجبورن داروهای بسیار گران قیمت استفاده بکنن، داروهای بسیار پیچیده‌تر استفاده بکنن، به خاطر اینکه به داروهای اصلی که خط اول درمان هست مقاوم شدن و جواب دیگه نمیدن. خیلی سپاسگزارم دکتر میرسیدی عزیز. ممنون که در این برنامه شرکت کردین. در اینجا با اتفاق دکتر مهدی میرسیدی با شما بینندگان تا هفته بعد و برنامه‌های بعد خداحافظی میکنیم با آرزوی آزادی سرزمین عزیزمون ایران و فردایی بهتر. شب و روز خوش. خدا نگهدار.